پیغمبر خدا فرمودن و ینصبون لهذا الطف علما. بعد از شهادت امام حسین علیه السلام و ینصبون لهذا الطف علما لا یدرس اثره ولا یعفو رسمه على کرور اللیالی والایام. یه جمله است. یعنی پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله فرمودن بعد عاشورا تا قیام قیامت، کرور اللیالی والایام یعنی تا قیام قیامت، یه عده‌ای میان لهذا الطف